علامه بزرگوار با اینا مناظرات زیاد داشتن در مورد بدعت‌هایی که اینا در ممالک اردو زبانا رواج ساختن. مثلا یکی از بدعت‌هایشان این است که میگه دختر سادات برای ازدواج به غیر از سادات که مؤمن باشه حرام است و این بدعت‌ها باعث شده که دخترای بیچاره سندا بالا بره و ازدواج نکنن و در خانه بانن. دوستا، فضایلی که 14 معصوم علیه السلام داره ایج انبیای ایج پیامبر او فضایل نداره و متاسفانه این ذاکرین چیکار کردن؟ امین فضایل 14 معصوم علیه السلام چسباندن برای میگن ما ذریه اهل البیت علیه السلام هستیم و بسیار یک جایگاه عظیم برای خودان جور کردن در بین مردم و از مردم بیچاره غریب در دهاتا استفاده خیلی غلط میکنن. تا یک چیز یاد